درود عزیزان، به قسمت سوم من لمان هستم. خیلی خوش اومدین. درست جایی که شایکا فکر میکنه که برنده بازی شده، با سرنخی که لمان بهش میده به یه خیانت بزرگ پی میبره. بریم با هم دیگه روایت سریال رو ببینیم، برمیگردیم نظرمو میگم. قسمت سوم با برگشت به گذشته 3 دوست شروع میشه. مشخص میشه که شایکا و گونه قبلا با هم دیگه یه رابطه‌ای برقرار کرده بودن و کنار ساحل همدیگر بوسیده بودن و این فیلم پخش شده بوده. شایکا اون زمان به مینه و سوزی شک کرده بوده اما هیچ وقت پیگیر نشده بوده. در زمان حال لمان در حال ورزش صبحگاهیه که دمی رو میبینه و یاد شب قبل میفته که به خاطر تذکر سحر حاضر نشده بوده همراه دمیر به رستوران بره. با این حال به دمیر میگه ظهر با هم دیگه نهار میخوریم. از طرف دیگه بعد از صدایی که از شایکا پخش شده، مردم شهرک به شدت عصبانی شدن و جلوی خونش اعتراض میکنن. مادر شایکا تصمیم میگیره یه مصاحبه مطبوعاتی برگزار کنه و ادا و گنه‌ای رو هم همراه خودشون میبرن. توی مصاحبه وقتی خبرنگارا از شایکا میپرسن چه کسی ممکنه این کارو کرده باشه، شایکا میگه صدا با هوش مصنوعی ساخته شده و کار اداست. همه از این حرف شوکه میشن و لمان به سحر زنگ میزنه و میگه به خاطر ما یه بچه قربانی شده. مادر شایکا حتی ادعا میکنه که خودش دیده که آدا صدا رو ضبط کرده از دوربینا. آدا از این اتهام به شدت ناراحت میشه و میگه چنین کاری نکرده. بعدم وقتی کامنتای مردم رو میبینه حالش بدتر میشه. میره سراغ عکسای خانوادگیشون و حتی عکس مادرش رو از کنار خودش و پدرش پاره میکنه. توی این شرایط تنها کسی که میتونه آرومش کنه پدرشه. از طرف دیگه کاراهان به ادا زنگ میزنه و میگه ببین مردم چه کامنتای خوبی برات گذاشتن. خیلی ازت حمایت کردن و محبوب ترین دختر شهرک شدی. همین موقع دستیار مادر شایکا میاد و میگه آدا اون موقع همراه من و بچه‌ها توی باغچه بوده و چنین کاری نکرده. فیلمی هم که باید این موضوع رو ثابت کنه پیدا نشده. شک‌ها بیشتر میشه و در نهایت معلوم میشه که وحیده دروغ گفته بوده. آدا که از فشار اتفاقات خسته شده میخواد از خونه بیرون بره که لمان جلوشو میگیره و سعی میکنه که آرومش کنه. اما آدا بهش میگه من از شرایطی که الان دارم خیلی راضیم و پای انتخابم ایستادم. حتی بهت پیشنهاد میکنم که اگر جای تو بودم از این شهرک میرفتم و پشت سرم رو هم نگاه نمیکردم. از طرف دیگه شایکا با مادرش درگیر میشه و میخواد از خونه بیرونش کنه. اما وحیده بهش یادآوری میکنه که مردم با مادری که به گفته خودش مورد بی‌انصافی قرار گرفته همدردی بیشتری میکنن و اگر این کارو نمیکردن شاید شایکا در انتخابات پیروز نمیشد. بعد از این اتفاقات مردم شهرک طرف شایکا رو میگیرن و جلوی خونش جمع میشن. لمان سعی میکنه به شایکا کمک کنه. وقتی که شایکا برای مدیتیشن میپره توی استخر، لمان فکر میکنه که میخواد خودکشی کنه و میره که نجاتش بده. بعدم سعی میکنه با شایکا صحبت کنه و ذهنشو باز کنه و بهش میگه شاید یه کمی به اطرافیانش شک کنه بهتر باشه. چون آدمایی که توی این ماجرا حضور داشتن همون دوستای نزدیک خودش بودن. اما شایکا هنوز حاضر نیست که باور کنه مینه و سوزی ممکنه پشت این اتفاقات باشن. لمان متوجه میشه که نگینی که توی قایق پیدا کرده شباهت به نگین لباس مینه داشته و همین موضوع باعث میشه شک‌های شایکا دوباره بیشتر بشه. از طرف دیگه تیم بچه‌ها همچنان دنبال نقشه خودشونن. تصمیم میگیرن از مایا استفاده کنن. کارتا رو به مایا میدن و ازش میخوان اونها رو داخل کیف لمان بذاره. در مقابل این کار اگر انجام بده جایزه میگیره، اگرم انجام نده تنبیه میشه. لمان و سحر درباره اتفاقات گذشته صحبت میکنن و سحر بهش میگه که قبلا شایکا و دمیر با همدیگه بودن و دمیر هم اون زمانی که سحر گرفتار شده بوده از اونا مراقبت کرده بوده و نگفته بوده که سحر پیش من بوده. بعدش هم گذاشته از شهرک رفته. بعد از اینکه لمان کارتا رو توی کیف خودش پیدا میکنه، والدین بچه‌ها رو جمع میکنه که راجع به این اتفاقات باشون صحبت کنه. دمیرم مجبور میشه که سر اون میز حاضر بشه. ولی با شایکا بحثشون بالا میگیره و با طعنه‌ای که مینه میزنه متوجه میشیم که قبلا دمیر هم از این کارتا استفاده کرده.
رابطه جان و مایا هم یه مقدار تغییر میکنه. جان وقتی میبینه مایا توی کافه مادرش کار میکنه، از مادرش میخواد به جای تنبیه اجازه بده اونم توی رستوران کار کنه. بعدم به مایا میگه که به خاطر کارایی که قبلا باهاش کرده پشیمونه و دیگه نمیخواد با بچه‌ها ارتباط داشته باشه. شایکا تصمیم میگیره مینه و سوزی رو برای شام دعوت کنه تا رفتار اونا رو از نزدیک زیر نظر بگیره. سر شام هم اتفاقات عجیبی میفته. بوراک شوهر مینه بیش از حد مشروب میخوره و شروع به بدرفتاری میکنه و حتی به دوستای همسرش توهین میکنه. درگیری بالا میگیره و دمیر و لمان هم که به اون رستوران اومده بودن، دمیر توی دعواشون دخالت میکنه و بین سه تا مرد دعوا شکل میگیره. اما همچنان خانوما نشستن و دارن غذا و مشروبشون رو میخورن. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتین لطفا ویدیو رو لایک کنین و کانال رو سابسکرایب کنین. اینجا قشنگ میفهمیم که برای شایکا و دوستاش هیچ چیزی نمیتونه جلوی خوشگذرونیشون رو بگیره. حتی وقتی که شوهراشون دارن همدیگر رو کتک میزنن. دیگه بچه‌هاشون که دیگه اصلاً به حساب نمیان. وحیده برای گرفتن هارد میره جلوی خونه پدر دمیر. اونجا ما متوجه میشیم که یه گذشته‌ای هم وحیده و پدر دمیر با هم دیگه داشتن که مادر دمیر از این قضیه الان ناراحته. شایکا وقتی که به مینه و شوهرش شک میکنه، سعی میکنه برای پیدا کردن حقیقت از ردیاب استفاده کنه و زیر ماشین شوهرش نصب کنه. رابطه لمان و دمیر همچنان پیچیده تر میشه و دمیر موقع خداحافظی سعی میکنه که لمان رو ببوسه. اما لمان خودشو میکشه عقب و بعدم ماشین دمیر رو همونجا میذاره و پیاده برمیگرده. صبح روز بعد شایکا با حال خیلی بد به خونه لمان میاد. میگه رادیومو نصب کردم و حالا متوجه شدم که مینه و شوهرم توی یه مکان مشخص با هم هستن. ادا و الیف توی دستشویی دارن راجب نقشه‌ای که برای مایا کشیدن صحبت میکنن و بعد از رفتنشون مایا از دستشویی میاد و بیرون و همه چیز رو شنیده. در نهایت شایکا که خودش نمیتونه با حقیقت روبرو بشه از لمان میخواد که همراهیش کنه تا هتل. شایکا حتی نمیتونه در اتاق رو بزنه. لمان به جاش در میزنه و وقتی که در باز میشه با یه اتاق به هم ریخته و لباسهای شوهر شایکا روبرو میشن. و قسمت سوم دقیقاً در همین نقطه تموم میشه. جایی که شایکا دیگه تقریباً مطمئن شده که نزدیکترین دوستش مینه بهش خیانت کرده. حالا لمان که به خاطر انتقام وارد این بازی شده بود کم کم به یکی از نزدیکترین دوستای شایکا داره تبدیل میشه و به نظر میاد که از اینجا به بعد داستان متفاوتی رو خواهیم داشت. ممنون که تا اینجا همراه هم بودین. حتما نظرتون رو توی کامنت ها برام بنویسین که فکر میکنین که لمان از سر خیرخواهی به شایکا نزدیک شد و خواست ازش حمایت بکنه یا نقشه دیگه ای داره. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.